سلام، وقتتون بخیر. با یه ویدیو آموزشی دیگه در خدمتتون هستیم. یکی از دانشجوهای خصوصی من، خانم شیرین، یک سوال جالبی پرسیدن. این اسکچ رو برای من فرستاده بودن و گفتن که چجوری میتونم یه همچین فرمی رو تو سالیدورکس ایجاد بکنم. من دیدم چالش برانگیزه، گفتم که جوابی که بهشون دادم و با شما هم شیر بکنم. همینجا میتونین ویدیو رو پاز بکنین و این چالش برای شما هم باشه که با چه دستورایی میتونین یه همچین فرمی رو ایجاد بکنین. یعنی یک مقطعی هست که به صورت پیچی میاد بالا و هی کوچیکتر هم میشه. ببینیم که چجوری میتونیم این کار رو انجام بدیم. من با اجازهتون یک نیو پارت باز بکنم که کار رو شروع بکنم. خب من چند تا روش تو ذهنم هست که میخوام همش رو واسهتون انجام بدم. ممکنه شما با یک روش دیگه اینو انجام بدین. اولین روش سویپ هستش که حالا قبلا راجبش هم صحبت کردیم. میخوام براتون انجامش بدم. من این دوتا دایره‌ای که کشیدم و تو نمای تاپ با هم دیگه مساوی میکنم. به وسیله اسمارت دایمنشن یک فاصله مساوی به جفتشون میدم. شاید بهتر بود که میرورشون میکردم، ولی خب دیگه وقتتون رو نمیگیریم. این باشه مقطع من و در یک نمایی مثل صفحه فرانت یک مسیر هم میخوام بهشون بدم. یک مسیر مستقیم رو به بالا. حالا شاید مقدارش یک کمی کم و زیاد باشه که حالا بعداً اصلاحش میکنیم. فکر میکنم بد نباشه. خب میرم سراغ سویپ. میگه که مقطع شما چیه؟ میگم این اسکچ که شامل دو تا دایره است. مسیرم هم این خط صافه. خب ما که به این صورت نمیخوایم، میخوایم در واقع دور این خط بچرخه. میریم سراغ آپشن، پروفایل تویست. تو گزینه اول میگه که خب چه مقدار میخوای بچرخه؟ میگم رو حالت ریولوشنز باشه که بهت بگم یک بار بچرخی، دو بار بچرخی. خب این دیگه خیلی داره دفرم میشه. حتی شما میتونین اعدادی زیر یک رو هم بهش بدین، مثلا 75 صدم. شاید بد نباشه. من اوکی میزنم. یا هر جا دیدین که این مسیری که رفتین یه مقداری کم بود، بیا اینجا بلدین دیگه ادیتش میکنین. یه مقداری من میبرمش بالاتر به این صورت. حالا این مقطع دایره تا وقتی که رسیده این بالا همون دایره مونده. ما میخواستیم یه مقداری کوچیکتر هم بشه. برای این کار من گزینه فلیکس رو پیشنهاد میکنم که حالا نمیدونم درست هم تلفظش کردم یا نه. اینجا دارمش. یا از گزینه اینسرت فیچرز فلیکس هم اینجا هست، میتونید روش کلیک بکنید. من هر دوتا بادی رو انتخاب میکنم. میارم رو گزینه تپرینگ. وقتی موس رو میارم روی محدوده قرمز رنگ کلیک میکنم، کلیک رو نگه میدارم، به اصطلاح میگن درگ کردن. موس رو جابجا میکنم. میبینید که داره اینو دفرم میکنه، بالا رو نازک میکنه، پایین رو یکی مقداری پهن‌تر. اما چون مسیر مایلیه، من اینو نمیخوام. اون مسیر رو اجازه بدید که اصلاح بکنم. اینجا ببینید داره تغییر میکنه. میانم روی 270 درجه که دقیقاً عمود باشه و الان این طلاییه رو داریم میبینیم. بالا کوچیکتر شد، پایین پهن‌تر شد. ولی شاید پایین دیگه خیلی دفرم شده باشه. شما میتونید کل این مسیر رو من جابجاش میکنم که یک مقداری ادجاست بشه. فکر میکنم مثلا اینجاها شدتش برای من مناسب باشه. خود این صفحه سبز و قرمز هم میتونین جابجا کنین. مثلا این پایینش رو میتونین کلیک بکنید. اگر از اینجا نتونستید جابجاش بکنید، اینجا عددش هست که فکر میکنم عدد 0 همون دیفالتش برای من خوب باشه. اوکی بزنم. این فرمو برای من در آورده. خیلی هم به نظرم جذاب شد. حتی میتونیم در انتها مثلا اگر فرض کن حالا ایشون داشتن انگار یک مهره شطرنج برای من آماده میکردن، ولی فکر کن شما بخواید اینو به عنوان یک تندیس
درست بکنین، بعدم بدین واسهتون مثلا 3D پرینت بکنن یا ریخته‌گری بکنن، هر عملیاتی که مد نظرتونه. یه وینر هم مثلا اینجا می‌نویسی یا مثلا تبریک، یا حالا هر متنی که بخواین. یه کره هم بود که حالا بعد بالاش میذاشیم، حالا نداره میذاریم واسه بعد. این روش یک ما. خب میریم سراغ روش دوم. من میخوام تو صفحه تاپ یک دایره رسم بکنم و این دایره رو به وسیله هلیکس تبدیلش بکنم به یک حالت فنری شکل. ما راجع به هلیکس توی ویدیویی که یه لامپ کم مصرفی رو مدل سازی میکنیم خیلی صحبت کردیم. برای اطلاعات بیشتر میتونین به اون ویدیو مراجعه بکنید، ولی الان اگر شورتکاتش رو اینجا ندارید مثل من، میتونین از طریق اینسرت، کرو، هلیکس یا اسپیرال این گزینه رو انتخاب بکنید. میبینید که این دایره رو داره تبدیلش میکنه به یک حالت فنری شکل. گزینه‌های مختلف داره. من گزینه ارتفاع و ریولوشن رو بیشتر از همه میپسندم که بهش میگم مثلا یک ارتفاع 300 میلیمتری داشته باش و حالا به چه مقداری بچرخ، که مثلا اگه عدد 20 رو انتخاب بکنم میبینید که این دایره تبدیل شده به یه فنر حالت فشرده. ولی خب ما که دنبال این کار نیستیم. به فرضی که ارتفاع 30 درست باشه، ببینم عدد 1 چطوره، یعنی 1 دور فقط به چرخه. نه، بذار کمترش بکنم، بیارمش روی 16. اینو بدم نمیاد، به نظرم خوبه. فقط این داره به صورت دایره‌ای شکل میره بالا که خوشبختانه ما گزینه تپه رو داریم و میتونیم تغییرش بدیم. الان هر چقدر داره میره بالا داره بزرگتر میشه، چون گزینه آتوارتش روشنه. تیکشو برمیدارم که کوچیکش بکنم. تا یه حدی هم بیشتر اجازه نمیده که من کوچیکش کنم، که میگه در این شکل با این ارتفاع 13.22. من انقدرم نمیخوام، مثلا میگم عدد 11 براش فکر میکنم مناسب باشه. اوکی رو میزنم. پس دایره من تبدیل شد به خط مارپیچ. از بالا اگه ببینیمش به این شکل در اومده که اومده بالا. بسیار خوب، بریم برای ادامه کار. من میخوام یه مقطع دقیقا این پایین رسم بکنم. صفحه تاپ هم انتخاب میکنم و میگم که میخوام یک دایره بکشم. متاسفانه ما نمیتونیم انتهای این خط رو انتخاب بکنیم، کنترل رو بگیرم و این دایره رو بزنم و گزینه کوینسیدنت یا پیرس وجود داشته باشه که اینا رو به هم دیگه وصل بکنه. من باید به حالت چشمی این کارو بکنم. اول از همه از میزان ضخامت مقطع مطمئن باشم. من فکر کنم یه مقداری بزرگتر باشه بهتر باشه و به حالت چشمی اینو بردارم بیارم و بذارم یه جورایی اول این خط که فکر میکنم این براش بد نباشه. اوکی میزنم، از اسکچ خارج میشم. حالا یک مقطع دیگه این بالاتر میخوام که هیچ صفحه این بالا نیست. چیکار بکنم؟ میام توی رفرنس جیومتری، یک صفحه جدید میخوام ایجاد بکنم. رفرنس اول من صفحه تاپه و رفرنس دومم انتهای این خط. خب اینجا اومد یک صفحه برای من ایجاد کرد، دقیقاً صفحه که میخواستم. انتخابش میکنم و میگم میخواهم یک اسکچ جدید رسم بکنم که یک دایره است. دایره کوچکتر از حالا این دایره که اینجا دارم، حالا بستگی به دیزاین خودتون داره که به چه شکل میخواین ایجادش بکنیم. حالا یه مقداری بزرگترش هم میکنم و عین قبلی به حالت چشمی میارم حدوداً انتهای این خط. اوکی میزنم. این صفحه‌مون رو هاید میکنم که لحاظ بصری یه شکل بهتری به خودش بگیره. یادتون باشه که هایدش کردم. اگر دیلیتش بکنید با این ارور مواجه میشید که میگه بهتون این اسکچ شماره 4 در صفحه ایجاد شده که الان دیگه اون صفحه نیست، بیا یک صفحه جدید واسه من ایجاد بکن. این ارور رو به شما خواهد داد. پس بنابراین حتما هایدش بکنید. لافت رو میزنم. راجع به لافت چی کار میکنه؟ این دوتا مقطع رو به هم دیگه میرسونه.
حالا ممکن این دایره نباشه، شیش‌زلی باشه. تو جلسه 4 راجع به لافت خیلی صحبت کردیم. خب بریم کارمون انجام بدیم. این دایره رو میخوام برسونم به این دایره که الان این کارو واسه من انجام داده، ولی توی قسمت گاید کرو میخوام از این خط هم پیروی بکنه. به این صورت فرم جالبی شد به نظرم. بیایم این بالاشو هم یه فیلت بدیم. فکر میکنم 3 میلیمتر براش خوب باشه به این صورت. خب برای اینکه دومی رو داشته باشم بیام میرور کنم. نه بچه ها میرور نکنید، باید روتیتش بکنیم که اینجا موو یا کپی رو باید انتخاب بکنید که اگر نداشتینش فیچر موو یا کپی. خب من روش کلیک میکنم، میگه که بادی تو انتخاب کن، میگیم چشم، انتخاب میکنم. یادتون باشه که تیک کپی رو حتما بزنید. میگه خب به چه صورت میخوای کپیش بکنی؟ اینم بهتون بگم اگه این حالت رو دیدید حتما بیا این گزینه ترنسلیت یا روتیت رو بزنید که این به این شکل در بیاد. خب کجا بودیم؟ میخواستیم که اینو روتیتش بکنیم. میگم مثلا تو این محور، فقط اینجا حالا شناختم که محورم درسته، عدد روندی رو بهش میدم، مثلا 180 درجه. این به این صورت در میاد. حالا شاید دقیقاً اون جایگاهی رو نداشته باشه که شما میخوایم. مثلا نمای تاپ اگر ببینیمش میگی نه چنگی به دلم نمیزنه. خب اب نداره، میتونی دوباره بیای تو دستور موو یا کپی انتخابش بکنی، این بار بیای جابجاش بکنی. مثلا یه کمی بیارمش این سمت به این شکل، اوکی رو بزنم. فقط ببخشید یادم نبود که تیک کپی روشنه، ازش کپی گرفت. این بار من فقط میخواستم جابجاش بکنم. به این صورت این در میاد. حالا اگه مقدار پیچشاشو بیشتر میکردیم حالا میتونه جذابتر باشه. ولی الان من یه فکری به ذهنم رسید، اونم اینه که اصلا چرا بیایم یک دونه ازش داشته باشیم حالا که یک مقداری نازک کار کردیمش. بیایم تو این صفحه فرانت یک محوری رو من رسم بکنم رو به بالا که دقیقاً هم میخواهم عمود باشد. فور کانستراکشنش هم میکنم که یه محور جدید واسه من درست کرده باشه. حالا میام یادتونه از سیرکولار پترن استفاده میکنم. میگه محور چیه؟ میگم این خطیه که تازه کشیدم. اینو به عنوان یک بادی مطرح میکنم. به چه تعداد؟ 4 تا، 5 تا یا 3 تا؟ ببینیم 3 تاش چطوره. به نظرم خیلی جذاب شد. اجازه بدین این خطر هم هاید بکنیم. جالب شده، ولی بذارین تعداد بالاترش هم ببینیم. مثلا فرد باشه فکر کنم شیک‌تر باشه، مثلا 5 تا. 5 تا هم واسه خودش واقعا حرفی برای گفتن داره، مثل یک تندیس شده یا یک حجمی که وسط یک میدون کار بشه. خب تا اینجاشی که اومدیم اجازه بدین که اون کره وسطش هم که این دوستمون کشیده بود ما هم بکشیم. یک محور دوباره رسم میکنم. این باگ گرافیکی هنوز توی کامپیوتر من هست. خب حالا باید ببینیم که این دایره بزرگتر باشه شیک‌تره یا این دایره رو اینجوری مهار کرده باشه این وسط. فکر کنم مهار کرده باشه خوب باشه. نیم دایره رو میبندم، به وسیله تریم اضافاتش رو پاک میکنم و میرم سراغ ریوالو که حول این محور بچرخه و نمیخوام که مرجم بشه. یک کره رو هم اینجا مهار کرده. به نظرم بد نباشه که یک پایه هم واسش درست بکنیم. از نمای بالا چقدر جذاب شده. بهش اکسترود بدیم رو به پایین. اینو هم نمیخوام یک پارچه بکنم.
دیگه اینا اضافه کاریه، بستگی به سلیقه شما داره. به نظرم باحال شد. بیایم یک متریال هم بهش بدیم که تا اینجا اومدیم کیف بکنیم. متریال مثل طلا بذارم برای این کرمون. اینا هم که اینجا آوردیم و مثلا رنگ خودرو مشکی، رنگیش هم میتونی بکنی، ولی نه بذار اینجوری فکر کنم یه مقداری خز بشه به اصطلاح. به این شکل. پایمون چی؟ حالا پایمون هم مشکی باشه فکر کنم خوب باشه، ولی بذارین تا اینجا اومدیم چوب رو هم انتخاب بکنیم، یه چوب تیره مثل این. به این صورت. البته که راست رو بخوای من دوستش نداشتم، حالا شما شاید بگی چرا، اتفاقا باحال شد. بذار همین رنگ خودرویی که بهش دادیم بهش بدیم. اینجا هم فکر کنید یک پلاک طلایی که داخلش یه چیزایی نوشته شده یا هک شده باشه داشته باشه، به عنوان تندیس بدیم به یه نفری که حالا ما که نباید بدیم، به عنوان یه مجموعه باید این کارو کرده باشیم دیگه. اینو چون به حالت بادی انتخاب نکرده بودم، این اتفاق واسش رخ داد. در واقع داره فیچرها رو واسه من سلکت میکنه، بعد بادی رو انتخاب میکنم. اب نداره که فیچره که این فیلت هم شاملش بشه. به این صورت داشتم میگفتم که ما مگه چه عنوانی داریم که به یکی تندیس بدیم، ولی فکر کنید که شما توی انجمن دانشگاهیتون هستین و از یه استادی دعوت کردید که بیاد راجع به یه موضوعی سخنرانی کنه و به عنوان یادبود هم یه همچین این تندیس رو بهش تقدیم میکنیم. یا فکر کنید که یه مسابقه برگزار کردین که به نفرات اول یه همچین تندیسی رو هم اهدا میکنید. حالا هر کاری میخوایم باش میکنیم دیگه، و مهم این بود که ما این روش مدل سازی رو با هم دیگه تمرین کردیم. ممکنه شما با یه روش دیگه بیاین همچین فرمی رو بسازین که کاملا درست هم هست و حرفی توش نیست. این چیزایی بود که به ذهن من رسید. خب امیدوارم که این ویدیو به کارتون اومده باشه. خیلی خوشحالم که در خدمتتون بودم. با هم دیگه در تماس هستیم. فعلا تا ویدیوی بعدی، خداحافظتون.